برادرایی که ابونا هستند در همین شبکه کلکلچکا نفیسی زیر کرده اولین شدن نورهای نوی را تماشا کنید. و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا ما یهده الله فلا مضل له و من یضلله فلا هادی له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. برادران خیلی عزیز و گرامی، از نام خودم، از نام همه شما، برادر خیلی گرامی من حاجی سیدعلی را و این ساعت ها و این لحظه ها که خیلی لحظه های البته تکرار شونده در حیات هست ولی خیلی کم است، تبریک و تهنیت میگیم و از خدای مهربان خواهان او میشویم که الله مهربان این محبت ها و این اخلاص هایی را که برادر ما حاجی دارند، این خیلی یک محفلی بسیار زیبایی را جمع کردن، آب ضیافت دادن، خداوند به درگاهش مقبول گردانه و کارهای حاجی بابا در خدای مهربان باز برار و برکت و باز هم توفیق شو و اخلاص شو و محبت شو به سوی دین خدا زیاد گردانم. گذشتگان شما خدا رحمت و مغفرت و این دادرچه را خدای مهربان حیاتی خوب و حیاتی نیک نصیبش بگردانم. برادران خیلی عزیز و گرامی، جناب امام غزالی میگفت که در تقویت سخنهای در من خارشم شد، جناب امام غزالی در کتاب احیاء العلومش میگد که اگر خداوند بنده را بد ببینه سه چیزش میته و سه چیزش میگیره. برادرای عزیز، اگر خدا بدت ببینه، این بسیار یک گفتنش هم مشکله و الله را پناه طلب کن در کار که ما را بد نبینه، بگذار همه عالم ما را بد ببینه لیکن الله بد ما نبینه. از این لحاظ میگه الله بنده را بد میدیده است، سه چیزش میداده، سه چیزش هم میگرفته است. چه؟ یکم علم میتش ولی در علم پایبند شدن نیست. علم هست ولی حاصل از علم هیچ نیست. سعادتش در همیه که از علم او دیگرها باید بهره گیرند. سعادت همیه. چگونه ای که میگیم صدقه جاریه همین است که از علم مردمی که بهره گرفتن خانه قبرت بسیار مثل همین خانه برادر ما حاجی واری امتا بر هوا و زیبا و به تشویشه. از علمت اگر مردم بهره گرفته باشن، سه نفری که همون آدمای بگیم اهل سعادتن، یکتش همون عالمی که از علمش مردم نفع بردن، فایده بردن. یک نفری را که الله بد میدیده است چیکارش میکرده است؟ علم که شما بینید چقدر یک درجه بسیار یک مقام بلنده، همه را صاحبت میکنه، میفهمی، همه را میفهمی، لیکن در تو هیچ بهبودی و هیچ خدمت دیده نمیشه. دویم برادرای عزیز، نفر بد دیده الله کیه؟ کسانی هم که
پایبند عمل میشوند لیکن اخلاص ندارن. اخلاص شده میگیره. عمل هست لیکن اخلاص نیست. عملی که در او اخلاص نباشه، عملی که مقصد خالص برای خدا نباشه، یعنی جان میکنی و هیچ معنی نداره، خراجات میکنی و هیچ معنی نداره. ببیننده برادر عزیز، خدا که نه زمره اونو نباشه. سیم چی گو؟ سیم آدم بد دیده خداوند صحبت امر به معروف در میابد ولی از اونجا یگان منفعتی نمیگیره. صحبت دریافت، این صحبت دریافتن هم برادرای عزیز شما میدونین که این به هر کس هم موفق نمیشه. مقصد من نه، صحبت من نه، صحبت امر معروف و نهی منکر نابسته در جای من بگذار برادر ما داملا باشه، بگذار مثال برادرای ما حضرتایی که در رشتگان اینها باشن. وقتی دریافتی امر معروف و نهی منکر برای تو موفق می شود ولی هیچ چیزی را برای خودت از مردک 1 ساعت برای تو صحبت کرده است یا قال الله و قال رسول الله گفته است ولی به تو یگان نفع نرسید، هیچ چیزی را درک نکردی، یگان تغییرات و بهبود در تو نشید. برعکس با خدا پرده کنه، شاید که نفری باشه که مثال بگد خیلی می خوردیم دیگه امر معروف با چی در کاره. شاید برادر عزیز این گمانه، شاید یا اگر 1-5-10 دقیقه زیادتر شید ممکن که با بدیلش چی چیزهایی گذرانه. اینها نشانه او است برادرای عزیز که ما را الله بعد دیده است که من در همین خیل محفل بیام اشتراک کنم. ای برادر عزیز این یک عطای خداوندی که شکمبک تسهیل میکنی از همه شرایط از همه رنگا برنگ با در دنبال ای شما بینید که پند نصیحت وقتی میشنوین بشارتاش چیه؟ ایجاتون خیستن در پناه به خدا کردن در نامه اعمالتون یگان خطا نمیمونه. یا الله لغزشات الله مهربان میگیره، خطاهات میگیره که از اینجا مقصد را دست خالی الله مهربان بیرون نمیکنه. برای همین زین لحاظ ما ای زمره بندگانی نباشیم برادران عزیز که این 3 خصلت در کدام از ما باشد یا این 3 چیز ما داشته باشیم و در برابرش آن 3 دیگر اگر باشد دانه که با گفت جناب امام غزالی ما را الله بعد میدیده است. الله مهربان یعنی در نسبت ما نظر رحمت نداشته است. از این لحاظ من خداوند بسیار تشکر میکنم، دائم بسیار سپاسگزاری میکنم که ما امروز میاویم امکانیت هایی که با برادران میشینیم و یک آیت قرآن هم که باشد معنا میکنیم، یک حدیث پیامبر هم که باشد معنا میکنیم. شما میدونید که حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه که اینها همه خادمای رسول اکرم، خادمای شریعت، خادمای دین، اینها را نامهاشون در کتاب برادرای عزیز به آب طلا نویساندگی هست. اینا آدمای اندک نبودن. عبدالله ابن عباس وای میگد که من 3 چیز را دوست میدارم ولی دوست داشتن عباس ای دوست داشتن من فرق میکنم. او دوست داشتن او به خاطر هوا و هوسش نیست. من چیزی را دوست بدارم به خاطر نفسم دوست میدارم، به خاطر هوا و هوسم دوست میدارم. اونها به خاطر هوا و هوس دوست نمیداشتن. ولی بینین چی را دوست میدارن ها؟
میگه دوست می‌دارم اینکه وقتی در منطقه من باران ببارد در دیگه منطقه ها هم باران ببارد. اگر چنده که من در دیگه منطقه ها نه زراعت دارم نه مال نه چاروا، لیکن دوست می‌دارم در همون جنب باران ببارد. برادر عزیز، این دوست داشتن و این گمان های نکبین. دویم گفت دوست می‌دارم که مفتی ها در کدام دوری که اگر باشند یک فتوای را صادر کنند که به نفع دین باشد، اگرچه من نزد مفتی ها هیچ احتیاجی ندارم. من در پیش مفتی احتیاج ندارم، نیاز به مفتی ها ندارم، لیکن دوست می‌دارم که از مفتی ها، از نفرهای فتوا دهنده، از پیشواهای دین فتواهای صادر شود که به نفع دین باشد. سوم چی گفت؟ دوست می‌دارم که یک کلمه را از دینم اگر بدانم او را به گوش دیگران رسانم. دوست می‌دارم. چگونه که پیامبر نازنین که اینا مکتبی را که رهبرش رسول الله بود اونجا را خواندن، آخه اینا همون مکتب را تمام کردن که اون مکتب رهبرش چی میگفت؟ بلغوا عنی ولو آیتن، یک حرف یک آیت هم که دانی و رسان. اینجا برادرای عزیز، اگر من بسیاری نفرای اینجا را میدانم، یا را خدای مهربان خیرشان تیاد، همه اینها هم داعی هستند، اینها هم واعظ هستند، ولی دعوت و موعظه خاص نیست که فقط فلانی. زیرا پیامبر نازنین میگفت که انما انا قاسم والله یؤتی، انما انا مبلغ والله یهدی. ببینید میگفت من رسانم، من تقسیم کننده آیت های قرآنم، لیکن فهمی او را در ذهن شما الله جای میکنه. یعنی معنای این او است که شما هر یک حدیثی را، هر یک آیتی را، هر یک قصه را وقتی میشنوین، این را رفته باید که در کامپیوتر یا در دفترچه کرد یا در بچه کرد. مثال شینانده در گرد وقتی که میشینین، یک صحبت اسلامی، یک صحبت دینی باید که در همونجا باشه. انا خانه را میگن خانه نظام دارد، نظام. یک بارک همین چیزا پیش رود بیار که شیر است وقتی که تو همین خیلی دسترخوان را پرتافتن دا اونا نخوردیم، بگیم بچه هم اکالی نخیزین کو بیا که بشینیم من یک حدیث شنیدم کام را یک معنا کنم، یا یک قصه را ما پیش همونا بگم، یا یک طریق مثال همین حیات دینی باید خیلی حیات باشد، برای اونا مثال گوش زد کنم. برای چی را من گفتستم؟ زیرا میگه پیامبر نازنین ممکن ان الله سائل کل راعی. ببینید الله مهربان از هر کدام ما میپرسیده است از حساب همون فرزندکایی که در خانه ما داشتیم، از هر کدام ما را میپرسد. برای همین برادرای عزیز و گرامی، خدمت دین یا ایستادگری در دین مشکل نیست، یگان مشکلاتی نداره، فقط برای اینها میل در کار، محبت در کار، اخلاص در کار. الحال که توی است برادرای عزیز و گرامی و این دادر ما انشاءالله صاحب یک زندگی مستقلانه می شود. ما ها هم در همین جا وظیفه داریم که
بچه‌کامون قطعی دخترکامون باید از مسئولیت زنداری و شوهرداری باید آگاه کنیم. میبینین که بسیاری همین تشویش‌هایی که امروز در زندگی هست، میبینین که مثال بسیاری همین جنجال‌هایی که در خانوادگی هست، برای چی نمینا؟ علت چون چی هست؟ همه همین علتش همون است برادرها و خیلی پدرای گرامی که ما فرزندا را از حق زنداری یا شوهرداری آگاه نکردیستیم، یا اونها بیخبر موندگی هست. برای من در چندین جایها هم برادرها مصلحت هم دادم که اگر به شرطی که حقی را که خداوند برای زن و حقی را که برای مرد خدا معین کرده است، هر کدام اینا اگر حقهای خودشان ادا کنن، از خدا امید است که یگان مشکلات در زندگی اینا داخل نمیشه. حقها را باید که اینها دانند. ما از زمان پیامبر به مردم گوشزد میکنیم که مردها میرفتن از پیامبر گرامی برای حق زنداری مصلحت میگرفتن، یا زنها باشد پیش مادرامون میرفتن مصلحتی برای شوهرداری میگرفتن. ولی امروز ببینید همین چیزها خیلی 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 بگیم کاسته شدگیه که بچه‌ای که زنگیر باشه و خواه اقلا پدرش دولت عقلی خودش نگیره، پدرش دولت کنه که بیا بچه هم پیش فلانی یک برای درباره همین زنداری مقصد برای تیه صحبت کنه که تو فقط زن میگیری. یکی مبادایی که بعضی نافهمی ها در رابطه بچه هم یکان گپ های ممکن باشد که به سبب این طلاق افته، یا شاید که مثال به یک میده ترین گپ ها جنجال شود که بعد ما چی میشیم در بین مثال اکو دنیا موندم تشویشه، آخرت موندم تشویشه. حضرت معاویه ابن حیده که یکی از صحابه های جلیل القدر پیامبر بود، میگه وقتی آمد پیش پیامبر گفت ما حق زوجت احدنا علی، آیا همین زنها بالای ما حق دارن؟ اکو زمان به جاهلیت که پیوست بود پیش از اسلام که زن که هیچ حق نداشت، این سوال ها را از پیامبر میکردن. گفت بله. گفت چه حق داره؟ گفت ان تطعمها اذا طعمت. گفت همین تامینات نفقه زن به ذمتت، یعنی برای اونی که بچه من مقصد زن شد تامین کنه، باید بچه من کار کنه، در خانه بیکار شیشتگی نباشه، زیرا بیکاری خودش یک سببی اما علت ویران شدن و تلاطم و نافهمی، همون بیکاری خودی هم صغیره مای شکم بی او را میگه تامین کردنش پیامبر میگه به ذمت های. کنی ما همین فرزندا را بینیم از عهده همین میبراید یا نمیبراید؟ این برادرای عزیز، این سخن شما مقصد چیه است؟ خیلی من هستمانی دارم، امکانیت دارم، نه این گپا رو این نمیرود. برای آن که او آدم به قدر زندگی برسد، به قدر زن برسد، بین به قدر مثال فرزند برسد، همه اینا حتی به قدر پدر و مادرش رسیدن از همین وابستگی دارد که اگر خودش محنت کرده بیاره شکمی زن سیر کنه. به همه جهت منفعت دارد. وقتی که او مثال تماما به او ما یگان اهمیت نمیتیم خودمون کردن میگیریم، این به ضرر جان ما و شما هست. میگه و تکسوها اذا اکتسیت، معاویه گفت به این جانت خلاص نمیشود. لباس های زنم تأمینش بگردن تای، لباس هاش هم گفت خیلی تأمین میکنی. خیلی ولا تضریب الوجه، یکی گفت بچم هیچ گاه حق نداره که زنه که بزنی.
ببینین هر کدام یعنی را اگر بینین در هر کدام یعنی اگر وقتی جای خودش نیافت حتما نافهمی در زندگی هست. نه زن میگه همین اصلا بگیریم برادرها، همین زدن زن به این اندازه که در ما هست این ظلمه. ولا تو قبیح پیامبر گفت معاویه دیگر این که زنک حقارت نکن. دین تربیهش رای برادر عزیز. ولی امروز مثال میبرند درباره همین گپا وقتی میگن از طریق اویلا برآمد میشه که باید با زنی خیال کنی او خیال کنی، همه اینا از حدیث های پیامبر نازنین نه. و خود همین گویم حقارت هم ببینین با او زیانه بر خودت زیان داره و خودت در برابر این حقارتات یک نفری میشه که دیگر نه تنها عائلت خب خواهرت هم همسایت هم دیگرها را هم دهن آموخته دیگر حقارت کردن میگیرن. برای همین اینها لازمه برای فرزندای ما که اینها را بدونند. بین پیامبر نازنین میگه اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا و خیارکم لنسائهم. این جمعیت ما اگر چند نفری باشیم میگه در بین همین جمعیت شما بهترین یا نورانی ترین ایمان از نفری هست که پیامبر میگه دیره وقتی با زن مناسبتی خوب داره، زنش قطعی مناسبتی خوب داره، ایمانی آدم کامله. این نشانه تقویت ایمان شد. بله برادر عزیز، و سزاوار احترام هم هست. حقیقتا باید احترام هم شوند. باید که اونا حرمت از ما و شما ببینند. اینقدر مقصد نقش همین مادرها مهم بود است که پیامبر گفت که اللهم اینی احرج حق ضعیفین الیتیم و المرأه. من روز قیامت گفت از پشت دو نفر نزد الله شکایت میبرم. برادر عزیز، خدا وقتی پیامبر از پشت شکایت میکند تو بدون حال تو چی میشود؟ از پشت دو آدم من پیش خدا شکایت میبرم. این کیان اینها؟ این آدمای بی سعادت کیان؟ یکم الیتیم، کسی که حق یتیم خورده، کسی حق یتیم در دنیا خورده است. پیامبر میگه من نزد الله شکایت میبرم بر آن کسانی که حق یتیم خوردند. دوم و المرأه، حق کسی در دنیا حق زن پایمال کرده است. اینها را من از پشتشون شکایت میکنم که اینها در دنیا چه حق داشتن که زنها را مادرها را مقصد حقشون را پایمال کردن. پیامبر میگه لا یفرق مؤمن مؤمنتا ان کریه منها خلقا رضی منها آخر. میگه غضبناک نشو ای مرد. هرگاهی که از زن یک اشتباه میبینی، یک خطا میبینی، یک کمبود میبینی، پیامبر میگه لا یفرق، غضبناک نشو، رضی منها آخر، زیرا با عملی دیگر، حرکتی دیگر با تو خرسند میکنه. شاید گپگردان است لیکن ممکن باز خصلت خوب داره، ممکن لباسات نشوست لیکن در طعام آوردنش با مقصد یک تعجیل یا یک سرعتی تیز داره، یک مقصد، یعنی جهت های همه کار فقط با یک عمل داره. آدم باید غضبناک نشود. اینها را برادر از ما برای فرزندان اینقدر محفل ها میکنیم، معرکه ها، تردد ها میبینیم. خرسندی های ما اگر خواهیم که تا بردوام باشد، فرزندان را باید که ما از طریق زنها قطعی چگونه باید زندگی داشته باشد باید آگاه کنیم برادر عزیز. زیرا میدونید این روز شماره های طلاق دیگر
خانه 10,000 در رفتگی های بسیاری. بعد دیدین که حاضر فرزندا زنگ میزنن به خدا قسم اکثریتش مثال شکایت دارن، میگن آخی نمیمونم، پدر و مادر نمیمونم زندگی کردن، مانع زندگی شدن. من یک مثال آورده بودم، یک روز من یک دخترک زد، بچه‌ک زنگ زد، گفت که بابای جی اوچم میگه همین زن تا سر میتی. میگم برای چی؟ علتش چیه؟ میگم میدونی که ما همگی 6 روز از زندگی داریم، 6 روز. چی با مثال طلاق میگن؟ میگه گفته که خیشوی اوتت های اوتت وقت شده مرا غم دادگه، من هم غمش میتونم. چوک نه این بچه همجا من بگم که گپی اوچت بگی این دیگه این بچه خودش نخواه ای مادر دلت خنک شود. بین مادر کسی که دل آدم ای باید خنک شود. یکی میگه من گپ شا نمیگیرم، من میبرم این خانه میرم و مثال قطعی زنم نه که من گپی مادر نمیگیرم. بینید چه خیلی همین نادرست عمل کردن و نادرست رفتن ما و شما حتی همو پدری و مادری مونم دیگه هیچ قدر قیمتش نمیمونن. در زندگی ها وقتی دخالت میکنین، دخالتی درست کنین، دخالت های نادرست نکنین، هیچ وقت ترغیب نکنین که نمیشوه ای بچم جا بشتی، نمیشوه. یک کم ترک و طرف فکر کن که در این نمیشوه ای تو غضب الله بر بالاتای. نمیشوه نه میشوه، انشالله همه کار میشوه. کم ترک همین از عقل خدا دادگی و از همو نعمت رهبری که در خانه داریم از اینا برادر درست استفاده کنیم. زندگی ها در مقصد خیلی حالت های ناگوار در نیاریم. بچه اکامون راضی هم میگن مالش خیلی چیزی میگن، میگن تم آقا میکنم آچم پیشش میکنه که من دیگه قدیم برای من میدانم که زنی من هیچ عیب ندارم. خدای مهربان که قدومی خواهر در این خاندان با نیک کنه، خیرش بگردانه و خداوند ما و شما را توفیق بتد که به آنچه که شنیدیم ما عمل کننده باشیم و الهی مهربان این گونه نشسته و این گونه محفل ها را هم خدای مهربان برای ما و شما باز زیادتر و امکانیت های نیکتر الهی مهربان برای ما و شما بیاره و از این پند نصیحت ها ما و شما البته به خبر نمانیم، به گوش زد نمانیم. برای هممون برادر عزیز هممون نیازی به پند نصیحت داریم، هممون نابسته از سن سالامون، نابسته از دانش و بدانشیمون، هممون نیاز داریم. برای همین میگن عقل ها را عقل ها یاری دید. برای همین انشاءالله از هر یک، چه از بندگی باشه چه از فرزنداری باشه، از همه ما و شما باید که بیتا بی خبری بعد نباشیم. حرکت کنیم که در پند نصیحت ها بیشتر مثال اشتراک کنیم. این پند نصیحت ها خوبیش در چیه که همین دلهای زنگ زدگی و دلهای سخت و دلهای سیاه هم تبابت میکنن. این هم تبابت میکنن با میل ما را و محبت ما را و با خواهشای ما را با به سوی دین خدا زیاد میکنن. شاید به اهمیتی میکنیم، به پروایی میکنیم، یک زمان قریب که تماما مردن و بندگی را فراموش میکنیم، با در یک جا میشینیم یک سخنی را میشنویم که باز خودمان را مقصد ملامت میکنیم که ای بچه ای قوق من اهمیت هم ندادم، نه نمازام در وقتش خوندم، نه دیگه دنبال یک کاری نیک خیر بدونفته. با انشاءالله این پند نصیحت ها آدم با همو بازگشت با گردونده به همو جای درست و نیک شورده میرسونه. بابی حاجی سید علی بازم مبارک شود خیر، خدای مهربان بازم نیکشون کنه و توی را در خاندان شما زیاد گردونه و علا ایمان های ما و شما را بازم کامل و عزیزای خدا میگد بهترین عمل که موصوف است نهی منکر امر معروف است. خدا از بهترین لحظه ها در نامه اعمال همه ما و شما نویسنده بگردونه، میل ها مونه، خواهش ها مونه، محبت ها مونه و به سوی دین خدا زیاد بگردونه. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک
وحسن عبادتك الله العظیم. کردم گناهی بی عدد، دانم که بد کردم چی بد، وردی زبانم ای احد، استغفر الله العظیم. وردی زبانم ای احد، استغفر الله العظیم. چندان که کردم توبه ها، صادق نگشتم بر وفا. چندان که کردم توبه ها، صادق نگشتم بر وفا. زین فعل بد ای پادشاه، استغفر الله العظیم. زین فعل بد ای پادشاه، استغفر الله العظیم. در حب دنیا روز و شب، سرگشتم من در طلب. در حب دنیا روز و شب، سرگشتم من در طلب. یا رب مکن بر من غضب، استغفر الله العظیم. یا رب مکن بر من غضب، استغفر الله العظیم. داری تو چون جان در بدن، ناحق زبان در دهن. هر دم بگو مسکین حسن، استغفر الله العظیم. هر دم بگو مسکین حسن، استغفر الله العظیم. ای خالق ارض و سما، ای رازق شاه و گدا، کردم بس جرم و خطا، استغفر الله العظیم. کردم بس جرم و خطا، استغفر الله العظیم. یا رب ذکرم بر من دل رش نظر کن، بر این دل آغشتم به تشویش نظر کن. بر من منگر، بر من منگر، چون که نیم لایق رحمت. بر وسعت رحمت زدن خش نظر کن. یا رب اگر نگذری از جرم و گناهم، چه کنم؟ ندهی گر بدری خش پناهم، چه کنم؟ گر برانی و نخوانی و کنی نومیدم، وکرو آرم و حاجت زکی خواهم، چه کنم؟ بار اله کرمی مرحمت بر من کن. کاروان رفته و من مانده براهم، چه کنم؟ کاروان رفتم و من مانده براهم، چه کنم؟
اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار جامعه کعبه را که میبوسند جامعه کعبه را که میبوسند نه از پیله گرامی شد با عزیز نشست و چند لاجرم از او نامی شد ای خالقی هر دو جهان مولای من مولای من مولای من مولای من دانای اسرار نهان مولای من مولای من مولای من مولای من دانای اسرار نهان مولای من مولای من مولای من مولای من روز و شبم در فکر تو گویم ثنا و ذکر تو روز و شبم در فکر تو گویم ثنا و ذکر تو ای مونسی من فکر تو مولای من مولای من مولای من مولای من ای مونسی من فکر تو مولای من مولای من مولای من مولای من ای خالق هر دو جهان مولای من مولای من مولای من مولای من دانای اسرار نهان مولای من مولای من مولای من مولای من کاشف اسرار دمت قاضی حاجات غمت قاضی حاجات غمت صوم و صلاتم یاد تو صبر و ثباتم یاد تو صبر و ثباتم یاد تو حج و زکاتم یاد تو مولای من مولای من مولای من مولای من حج و زکاتم یاد تو مولای من مولای من مولای من مولای من خداوندا به آن نور نظر در دیده جا بنما ثواب این ختمی را که برادر ما دعا کردن ثواب این خیر احسان ها ثواب این پند و نصیحت ها را به روحانیت آن بندگانی که از اولاد اجداد برادر ما حضرت سیدعلی گذشتند خدا همگیشان رحمت و مغفرت گرداند و الله مهربان به خاطر این پند و نصیحت ها و به خاطر این ختم ها و این غزل هایی که همه معنای آیت و حدیث داشتن خدای توی هم مبارک گردانید زندگی خوب و زندگی نیک الله مهربان نصیبشون گردانید در این لحظه ها اجرها و ثواب هایی که بود
خدای مهربان در نامه اعمال ما را مساعده بگردانی، میل های ما را، محبت های ما را، اخلاص های ما را باز هم به سوی دین زیاد بگردانی. اللهم اعین علی ذکری و شکری و حسن عبادتی یا ارحم رحمت خدا همتون